در آخرین روزی قهرمانی جهان آید به سامبو که در شهر یریون کشور ارمنستان برگزار شد، ورزشکاران تاجیک توانستند به یک مدال طلا، یک نقره و دو برنجی دست یابند. از جمله صبحالدین خلیلزاده دومین ورزشکار تاجیک بود که به رقابت فینالی قهرمانی جهان آید به سامبوی ورزشی برآمد. او در وزن 71 کیلوگرم با علی داگویف ورزشکار کشور روسیه که تحت پرچم فدراسیون بین‌المللی سامبو به میدان برآمده بود نیرو سنجید. رقابت این دو ورزشگر دیر دوام نکرد، زیرا علی داگویف در همان دقیقه اول رقیب تاجیکش را با اصول لت دادن شکست داد و صاحب عنوان قهرمان جهان گشت و صبحالدین خلیلزاده دومین نماینده تاجیکستان گردید که با عنوان نایب قهرمان و مدال نقره چمپیونات جهان آید به سامبوی ورزشی نایل گردید. در همین روز همچنین فرزندشاه حسینوف به فینال مسابقه در وزن بیش از 98 کیلوگرم برآمده برای مدال طلای چمپیونات جهان به رقابت پرداخت. در دیروسنجی فینالی حریف این ورزشکار تاجیک سامبوچی کشور ازبکستان اسرار حمیدوف شد. آنها میان جوانان درجه سن سالی 18 تا 20 ساله هنرنمایی کرده. 2 دقیقه پس از آغاز نیروسنجی فرزندشاه توانست از حریف ازبکش 2 امتیاز ستاند. دوام 3 دقیقه دیگری نیروسنجی دو جانب تلاش‌های زیاد کردند تا بتوانند وضع را تغییر دهند، اما سامبوچی ازبک توانست تنها 1 امتیاز ورزشکار تاجیک را جبران نماید. همینطور فرزندشاه حسینوف به عنوان قهرمان جهان آید به سامبوی ورزشی دست یافت. قابل ذکر است در آخرین روز رقابت‌ها همچنین مصنف میرابوف در وزن تا 58 کیلوگرم و انیس سوباداروف در وزن تا 64 کیلوگرم به مدال‌های برنجی قهرمانی جهان دست یافتند. یادآور میشیم چمپیونات جهان آید به سامبو میان نورسان و جوانان از 14 تا 16 اکتبر برگزار شده. در میان سامبوچیان 23 کشور جهان 17 ورزشکار تاجیک نیز اندر میدان رقابت شده با کسب 7 مدال از جمله 1 طلا، 2 نقره و 4 برنجی نائل شدند.